سلام دوستان عزیز، ویدیورالی که نوبتی ما درباره 6 جزیره های کلانترین دنیا می باشد. خب رفتیم. جزیره سوماترا از جهت اندازه در جهان در جای ششم می باشد. مساحتش 435,000 کیلومتر کوادراتی است. این جزیره در جنوب شرقی ماتریک اوراسیا جایگیر است. جزیره سوماترا را از مابینش خط استوا بریده گذشته است. برای همین دارای تنها اقلیم استوایی می باشد. این جزیره ملک دولت اندونزیا به حساب می رود. زمین بافین. این جزیره در شمال ماتریک آمریکای شمالی جایگیر بوده. مساحتش 476,000 کیلومتر کوادراتی است. در این جزیره اقلیم آرکتیکی و سوب آرکتیکی حکمران است. این جزیره را آبهای اقیانوس اتلانتیک و اقیانوس یخبسته شمالی احاطه کرده است. جزیره زمین بافین ملک دولت کانادا می باشد. ماداگاسکار یکی از جزیره کلانترین جهان بوده، از جهت اندازه جای چهارم را اشغال می کند. مساحت این جزیره 587,009 کیلومتر کوادراتی می باشد. این جزیره در قسمت جنوب شرقی ماتریک آفریقا جایگیر بوده. آب اقیانوس هند احاطه کرده است. جزیره ماداگاسکار دارای اقلیم تروپیکی می باشد. در این جزیره تنها یک دولت ماداگاسکار موجود است. جزیره کالیمانتان یا بارنئو از جهت بزرگی در جهان در جای سوم می باشد. مساحتش 734,000 کیلومتر کوادراتی است. این جزیره در قسم جنوب شرقی ماتریک اوراسیا جایگیر است. جزیره کالیمانتان را آب اقیانوس آرام احاطه کرده است. این جزیره را خط استوا از مابینش بریده گذشته است. از همین سبب در این جزیره اقلیم استوایی حکمران است. قسمت اساسی جزیره کالیمانتان ملک دولت اندونزیا بوده. یک قسمت دیگرش به دولت مالزیا داخل می شود و باز در جزیره دولت خرد با نام برونی موجود است. گوینه نو این جزیره از جهت اندازه در جهان در جای دوم بوده. مساحتش 829,000 کیلومتر کوادراتی می باشد. این جزیره در شمال ماتریک استرالیا جایگیر است. جزیره گوینه نو را آب اقیانوس آرام احاطه کرده است. یک قسم این جزیره ملک اندونزیا بوده. در دیگر قسمتش دولت پاپوا گوینه نو جایگیر است. جزیره گوینه نو دارای اقلیم استوایی و کم سوب استوایی می باشد. گرینلندیا جزیره کلانترین جهان بوده. مساحتش 2,175,219 کیلومتر کوادراتی می باشد. این جزیره در شمال شرقی ماتریک آمریکای شمالی جایگیر است. گرینلندیا را هنوز 1000 سال پیش خلق‌های نورمن‌ها کشف کرده بودند. این جزیره را آبهای اقیانوس اتلانتیک و اقیانوس یخبسته شمالی احاطه کرده است. جزیره گرینلندیا ملک دولت دانیا حسابیده می شود. این جزیره در منطقه اقلیم آرکتیکی و سوب آرکتیکی جایگیر است. اینجا ویدیورالی که ما با آخر می رسد. شخصانی که می خواهند با طور فاصلوی فن گئوگرافی را بیاموزند می توانند به رقم 00930094 زنگ زنند. در آخر آبونش را فراموش نکنید. خیر.